درود دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ امیدواریم هر کجا که هستید خوب و سلامت باشید. من فرامرز به همراه بانوی اردیبهشتی هم مرنوش و دختر خرداد ماهیمون آرامیس امروز راهی شهر تاریخی ماسوله شدیم تا نکات برجسته و دیدنی و تجربیات جذاب این سفر رو با شما به اشتراک بگذاریم. در سفر امروز ما خیلی خوششانس بودیم که با یکی از ساکنین با سابقه ماسوله گفتگو کردیم. اطلاعاتی که با ما به اشتراک گذاشتن فراتر از حد تصور ما بود. جناب آقای حنیف زاده که به شغل شریف عطاری مشغول هستند به ما افتخار دادند و توضیحات کاملی در مورد شهر ماسوله ارائه یه کردند. سوال معرفی کرد. علت پیدایش ماسوله چیه؟ همه یک جانشینی ها به خاطر آب و کشاورزی شکل میگیره. ماسوله اصلا زمین برای کشاورزی نداره. چرا باید شکل بگیره؟ نه کشاورزی داره، نه باغداری داره، نه دامداری داره و نه امنیت داره. به راحتی میشه به ماسوله حمله کرد. پس نمیشه به اینجا پناه برد. چه انگیزه‌ای مهمتر از اینها بوده که اونا رو اینجا ساکن کرده؟ گاهی اوقات انقدر شگفت انگیزی که آدم فکر میکنه کار فرازمینی هست. چیزی که تا حالا فهمیدیم و فکر میکنیم درسته، علت پیدایش ماسوله معدن بوده. معدن آهن، سنگ آهن رو برداشت میکردن. صنعت آهن تجارت بسیار قوی رو شکل داد و این شهر رو خلق. ماسوله شهره، نه به خاطر اینکه 100 سال شهرداری داره. شهره برای اینکه پارامترهای شهری داره. 17 تا کاروانسرا، 11 تا مسجد، 5 تا حمام عمومی و بنای 400 تا مغازه. 550 تا پلاک خونه با 5 تا مغازه اداره میشد. چرا 400 تا مغازه؟ 550 تا پلاک خونه با یه مسجد اداره میشد. چرا 11 تا مسجد؟ وجود راست بازار در بازار ماسوله ثابت میکنه نه تنها شهر بوده بلکه شهر مرکزی بوده که شهرهای اطراف خودش رو تغذیه میکرده. راسته چموش‌دوزی، راسته چاقوسازی، راسته چلنگری، راسته زغال فروشی، راسته آرد فروشی، راسته برنج فروشی. یعنی این چند کار درش بورس بوده. 11 تا مسجد نشون میده که اینا معابد دیگه بودن که با شمشیر اسلام بعداً به زور تبدیل شدن به مسجد. از ابتدای پیدایش خودش سیستم فاضلاب داره، اگو داره، در و پنجره دو داره خونه‌های قدیمی. اصلا کوچه بنبست نداره. همه خونه‌های قدیمی ماسوله ضد زلزله است. همه خونه‌های قدیمی ماسوله با تونل‌های زیرزمینی در هر ردیف به هم وصل میشه. به این تونل میگن زان. و هیچ کدوم از ساختمان‌ها ناودون ندارن. آب باران ساختمان‌ها با رعایت شیب ملایم از شهر خارج میشه. اینا وقتی تکمیل میشه که بدونید میراث معنویشون هم حفظ شده است. مثلا ماسوله یا هنوز عروس رو هنگام طلوع آفتاب وارد خانه داماد میکنن که با طلوع خورشید دیگری وارد خانه داماد بشه و این مربوط به دوران میترائیسم. هنوز وقتی بخوام برای مریض لاعلاج دعا کنن روی پشت بوم مسجد 40 جا آتیش روشن میکنن. اسلام هیچ جا دعا با آتیش نداره. هنوز چهارشنبه سوری در ماسوله روز زنه. خانم ها میان بازار خرید میکنن، آقایون براشون هدیه میخرن. هنوز با ماه راز و نیاز میکنن. صدها از این هنوزها. اینجا ارتفاع 1050 متری از سطح دریاست. چرا نرفتن 5 کیلومتر پایین‌تر؟ برای اینکه 5 کیلومتر پایین‌تر به 40 درجه بالای صفر میرسیدن توی تابستون‌ها. چرا نرفتن 5 کیلومتر بالاتر؟ برای اینکه زمستونا به 40 درجه زیر صفر میرسیدن. اینجا کمترین نوسان دمایی، یعنی زمستونای خیلی خیلی سردش میشه 8 درجه زیر صفر، ممکنه یکی دو روز اینجوری بشه، و تابستونای خیلی خیلی گرمش میشه 28 درجه بالای صفر، که امروز شما یکی از گرمترین روزها رو داری که 24 5 6 درجه است. باستان شناسی که انجام شد دوره اول عصر آهن، یعنی 4000 سال پیش کار ذوب‌آهن انجام دادن. قدمت سکونت در اینجا به بیش از 7000 سال میرسه و ما آثار زندگی نزدیک به 40000 ساله هم داریم. ابزارهای سنگی که به هر حال اقوامی که اینجا زندگی می‌کردن ساختن. داخل کوچه پس کوچه‌های ماسوله بچرخید. ماسوله تک تک این پنجره‌ها و دیوارها با آدم حرف میزنه. یک نقطه‌ای که وایسادید دارید ماسوله رو از روبرو می‌بینید. همون جایی که وایسادید اگر برگردید به سمت چپ یا به سمت راستتون می‌بینید همون چهره رو حالا دارید از بغل می‌بینید.
و یک معماری کوبیسمه که شما هر لحظه احساس میکنید داری کشفش میکنید. مسجدها امامزاده، آب معدنی، آبشار، مخصوصا آبشار خربو 1 ساعت پیاده رویه داخل جنگل که برید. خربو خرمباغ بابک خرمدین 3 سال زن و بچه و 3000 اسلام خودش رو تحویل ماسولی ها میده و میره قلعه بز یعنی بپاخیز رو توی آستارا میسازه و بعد قلعه کلیبر و بعد اون قیام جاودانه خودش رو در مقابل حمله عرب به ایران انجام میده. گل سوسن چلچراغ رو تو ارتفاعات بالای ماسوله داریم که کلش توی کره زمین شاید 500 تا شاخه شناخته شده است. تو ماسوله 130 تاش رو ما خدا رو شکر حفظ کردیم و داریم. البته فصلش الان گذشت، 15 خرداد تا 15 تیر بیاید ان شاء الله می‌بینیدش. زمستونش یه زیبایی‌های خاص خودش رو داره. پاییز که بهار عارفانه است، اصلا اون زیبایی‌ها هزار رنگ فوق‌العاده زیباست. بهار همه جای ایران قشنگه. تابستونم که همه جای ایران وقتی گرم میشه ماسوله خنک و زیبا و دلنشین و دلپذیر. زمستونش هم فوق العاده زیباست. همه چی هست، همه چی امکانات. به هر حال شرایط سخت زمستونی هم تو جاده ماسوله حاکم میشه، همه جای ایران حاکم میشه، ولی اینجا خیلی سخت نیست برای اینکه ما هر 2 کیلومتر 3 کیلومتری آبادی داریم، بنابراین هیچ وقت نمیتونه سخت باشه. اگه قصد سفر به ماسوله رو دارید، پیشنهاد میکنیم طوری برنامه‌ریزی کنید که قبل از ظهر به شهر برسید. هم مسیر خلوت‌تره، هم پیدا کردن جای پارک راحت‌تر میشه. بهترین گزینه برای پارک خودرو پارکینگ‌های بالادست هستند. هم به آبشار زیبای منطقه نزدیک هستند، هم به بازار. و این یعنی با کمترین پیاده روی میتونید از جاذبه‌های زیبای ماسوله نهایت لذت رو ببرید. مسیرهای ماسوله پلکانیه، ولی چون این پله ها به صورت مهندسی شده ساخته نشدن، ارتفاع متفاوتی دارند و ممکنه برای افرادی که آمادگی بدنی کافی ندارند باعث خستگی یا درد عضلات بشن. برای اقامت حتما در محل اقدام کنید. تجربه ما نشون داد که قیمت‌های آنلاین خیلی بالاترند، اما در محل با توجه به موقعیت مکانی و تعداد مهمون‌ها میتونید با حدود شبی 800,000 تا 1,500,000 تومان یک سویت 2 نفره یا 3 نفره مناسب پیدا کنید. برای اقامت اقتصادی تر، اتاق‌های سنتی و محلی هم گزینه‌های خوبی هستند. با ارتفاع حدود 1050 متر از سطح دریا، شهر ماسوله هوای شرقی نداره، ولی بدن به علت ارتفاع آب بیشتری از دست میده. توصیه میکنیم همراه خودتون آب کافی ببرید و مرتب آب بنوشید. دمای هوا در تابستان بین 25 تا 28 درجه سانتیگراده و در مناطق بالاتر به دلیل وزش باد اصلاً احساس گرما نمی‌کنید. پیشنهاد می‌کنیم حتما در ساعات غروب و شب از بازار دیدن کنید. نورپردازی، حال هوای شبانه و منظره‌های بی‌نظیر فرصت‌های فوق‌العاده‌ای برای ثبت لحظات خاص و عکاسی فراهم می‌کنند. از خوراکی‌های متنوع ماسوله غافل نشید. باقالی، آش رشته، آش دوغ، واویچکای محلی، کلوچه سنتی، انواع شیرینی‌ها و ترشی‌ها همه‌شون پر از طعم و خاطره‌اند. یکی از جذاب‌ترین تجربه‌ها در ماسوله عکاسی با لباس‌های محلیه. از لباس‌های قاجاری گرفته تا پوشش‌های روستایی مردانه و زنانه و کودکانه، همه چیز برای ثبت یادگاری خاص آماده است. شهرداری ماسوله امکانات خوبی مثل تابلوهای راهنما، سرویس‌های بهداشتی و آب و آشامیدنی طبیعی فراهم کرده. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً با یه لایک از ما حمایت کنید. لایک های شما باعث میشن ویدیوهای ما به افراد بیشتری نمایش داده بشه و بتونیم زیبایی های بیشتری رو به اشتراک بگذاریم. اگه تجربه سفر به ماسوله رو دارید حتما برامون تو کامنت ها بنویسید. خیلی مشتاقیم بدونیم شما چه خاطره یا نکته ای رو تجربه کردید. همچنین در مورد نکاتی که گفتیم نظرتون چیه؟ کدومش براتون کاربردی تر بود؟
مشتاقیم بازخوردتون رو بخونیم و گفتگو کنیم. تا ویدئوی بعدی با بهترین آرزوها، بدرود.